شیخ عطار نشاپوری از زندگی نامه ابو سعید ابوالخیر صحنه را روایت می کند. میگوید ابو سعید ابوالخیر با پیر در حمام بود. پیر از گرمای دلکش و هوای خوشی حمام سخن کرد. گفت مقصد این حمام اینقدر هوای دلکش دارد، اینقدر گرمی عجیب دارد و کس حلاوت می بخشد. ابو سعید گفت میدانی چرا این جایگاه اینقدر خوش است؟ پیر گفت چون شیخ مانند تو در اینجاست. چون در این حمام شیخی چون تو هست، خوش شد و خوش گشت و خوش آمد نشست. شیخ گفت من یک جواب بهتری دارم. پیر هم گفت بگو، هر جوابی تو میگویی عین صواب است و بهترین جواب است. شیخ گفت اینجا حمام از آن جهت خوش است که از مال دنیا در اینجا فقط یک ستیل داریم و یک پارچه از متاع که همان هم مال حمام دار است، نه از ما. هرچی از مال دنیا زیاد داریم، خوشی ما از ما دور می شود، خوشی ما از ما کمتر است، خوشی ما از مالهای داشتهمان کمتر است. هر که دنبال حرص می گردد، دنبال مال دنیا زیاد می دود، از خوشی های زندگی دورتر است، محرومتر است. ولی کسانی که هرچی در زندگی دارند قناعت می کنند، شکر می کنند و پیش می روند، خوشحالیشان بیشتر است. دنیا دار باشیم اما نه دنیا دوست دار. خدا نگهبانتان.